گفتن ماتش چی جوری میشه. ما هم تستشو گرفتیم ولی جواب همون شفاف شد. البته که خود ماشین دست کمی هم ماتی نداره. خلاصه استارت کارو زدیم با تینت یووی شیشه جلو، تینت دودی شیشه‌های جانبی که رخ جذاب به شیشه ها بده و دفع حرارت یووی برای مالک داشته باشه. توی مرحله دوم ماشین به صورت کامل تا ریزترین درزاش شسته میشه و بعد زیرسازی الگوی اون چیزی که قرار بدنه رو تا 5 سال شفاف نگه داره رو برای قسمت‌های مختلف بدنه میگیریم. و یه چیز جالب، دوباره ما میسیم یه شستشون میدیم تا خیال راحت بریم سراغ شفاف ساز، یعنی کاور محافظتی شفاف که همون PPF که روی تمام قسمت‌های رنگی بدن نصب شه تا به خاطر خاصیت خود ترمیمی که این کاور داره دیگه براقیت ما سطحی نباشه و تا 5 سال هر اتفاقی بیفته بدنه ماشین همیشه براق بمونه. تازه روی ستون‌های مشکی پیانویی، باب آینه‌ها، سپرا و چراغ‌های عقب و جلو این کاور نصب میشه چون اینا هم باید براق بمونه. حالا یه سر بریم داخل تا از همون کاور با همون خاصیت برای قسمت‌های مختلف مشکی پیانویی داخل کابین هم نصب کنیم. در همون حین هم بچه‌ها این رینگای پرجرم بعد جرم زده یا پلیس سرامیک مخصوص خودشون میزنن تا این رینگا دیرتر جرم ببنده. شیشه هم از بیرون سرامیک مخصوص خودشون اجرا میشه که اینا هم دیرتر رسوب ببنده. بعد صفرجویی داخل کابین لوسیون چرم هم میخوره که فرم زنده به چرمو بده. امضای کارمون هم که میشه پار کابین ماهتیونین که این تردد رکابا خط تو قش نیفته. بیا خروجیو ببین. میره اون که میخواسته ما رو گریون ببینه، سرای سینه هامونو ز غم بیرون. راستی گفتی این چه مدل از BYDه؟